پروژه 5 ولسوالی آقچه که سبستیشنشان عملا زیر کار است و به خاطر بعضی مشکلات تکنیکی که فقط به شکل موقت فی الحال کارشان بند است و به زودترین فرصت آغاز خواهد شد. بعد از تکمیلی این سبستیشن توزیع شبکه به این ولسوالی ها شروع میشه تا مردم شریف این 5 ولسوالی از برق استفاده درست نماید و مشکلات خود را حل کنند. و همچنان لین انتقالی و توزیع ولسوالی خوجدوکو و افغانیه تحت کار هست که فی الحال کارشان جریان دارد. توزیع شروع است تا مردم شریف این ولسوالی از برق مستفید شود. همچنان شهرک درزاب، در شهرک درزاب هم توزیع شروع است و سیر مسیر جرقدوق، مسیر عمومی جرقدوق الا شبرغان، قریجاتی که قرار دارد فکر میکنم از 7 تا 11 قریه است این ساحه، به این همش انشاءالله توزیع برق شروع خواهد شد و تا مردم ما، مردم شریف این ولایت و این ساحات از برق مستفید شود. و همچنان 4 پروژه بزرگ دیگه مختلف تحت کار است و بعضی پروژه های بزرگ در پلان هستند. ولسوالی درزاب، بعضی ولسوالی های دیگه که بتوانیم بخیر به این ولسوالی ها برق منظم برسانیم و مردم شریف ما از این وضعیت مستفید شود. شما میبینید که یکی در شهر، در ولایت جوزجان در بخش برق کدام کارها در جریان هستند؟ فکر کنین در همه افغانستان الحمدلله این کارها جریان